سلام و درود به همتون به ایران مال، یکی از بزرگترین و عظیمترین پروژه های ورزشی، تفریحی، فرهنگی و اجتماعی خوش آمدید. صدای دستای قشنگتون رو بشنوم؟ خیلی متشکرم. سامای غنی هستم با احترام خدمت شما در شب ولادت 8مین اختر آسمانی امامت و ولایت امام رضا علیه السلام یک همچین جشن